سلام درود خدمت شما عزیزانم. خدا کنه که جور و صحتمند و سرحال باشین. خوش آمدین به برنامه خودتان کوچه به کوچه با ما فواد شریفی. دوستای عزیز، امروز آمدیم به کارت 4 تا یادی از دوستای ما که در خارج است و اینجا قبلا زندگی میکردن، یاد از خاطراتشان تازه کنیم. امروز آمدیم به سایه کارت 4 که ببینیم مردم مصروف چی کاروبار است و دوستای ما همراه این پارک، نمیفهم پارک محسنی نام داره، هم قسم یک پارک نام داره. آمدیم ببینیم چقدر مردم به تفریح آمده. دوستای عزیز، ادامه برنامه کوچه به کوچه است با ما فواد شریفی. بیاین که داخل پارک شدیم، یکی هموطنای ما میشه 6 تا هواخوری پرسانشان کنیم چطور امروز آمدن این پارک انتخاب کردن، چی کارا میکنن. سلام لالا. سلام برس، خوب است؟ ببخشید مزاحمم شدم. خوب هستی؟ قربان نیچ گپ. سلامت چیال داری؟ خوب هستم شکر. اسم مبارک؟ سمیر احمد. سمیر احمد جان، چطور که نه دادن جای ما نیمون بشینیم؟ خودت از بخاطر آماده کردی. اسمم راحت هستم. سعی است. چیال داری برادر؟ خوب هستی؟ شکر زنده. امروز رمضان چطور هستی؟ والا خوب است، میگذره. هوا خوبتر است، واقعا معلوم نمیشه. چطور که امروز پارک آمدی؟ امروز یک دوست من میشه برام زنگ زده بود، خواستم که زوم ببینم. دیگه همین طرف اومدم طرف پارک. تا دیگه افطار شوی نمیشه آمدی. خوب هوای نامخدام پاک صفاست. والا هوا خیلی خوب است. باشنده ام کارت 4 هستی؟ نه، خانه دیمزنگ است. ناحیه سیو. امروز ما وقت خیلی مطالعه نداریم. پیش هر کس که میریم یکی رو پیدا کنیم که باشنده ام کارت 4 باشه. بیشتر یک دوست ما رو پیدا کردیم، امروزشون صحبت کردیم، گفت ما از ارزان قیمت آمدیم. خودتان گفتی از کجا آمدی؟ دیمزنگ. دیمزنگ آمدی. دیمزنگ نزدیک است دیگه، اینجا بلد هستی. این منطقه کارت 4 چطور است؟ خدمات گرچه کارت 4 نام دارد است، چطور است خدمات اینترنتش، خدمات کلاب‌های ورزشی یا ما بیشتر تر شدیم بسیار تغییرات آمده. اگر برام کم معلومات بدید چی چیزا نو شده اینجا؟ در کل خود معززشان مجلس ساشوری میگن و کافه و یازد از رستوران‌هاش خیلی خوب است. ما از ایران آمدیم، چند باولنگ نو جور شده بود، نمیفهم اگه واز بود میریم خود دیدیم ازشون تصویر گرفتیم. باولنگا است اینجا. بله جور کردن بسیار سرمایه‌گذاری جدید شده اینجا. سرمایه‌گذاری خیلی شده، چندین متر فروش است دیگه. اما تو کلاب‌ها است، کلاب‌ها استاندارد جور شده، بلاک‌های رهایشی جور شده که زیاد مردم زیاد آمدن، زیادتر میشینن دیگه. باشنده‌اش خیلی خوب است. پارک اینجا فقط هم یک پارک است. فعلا خب یک پارک است دیگه، پارک خاصی که نداره دیگه. یک پارک است، یا پارک نیست. خود کارت 4 نخواد چا. چی آماده گرفتی؟ بعید نشوای روز عید است، نزدیک عید است. دیگه فعلا یک جوره کالا کردیم در خیاطی است دیگه. یک جوره تال نامده؟ نه دیگه هنوز نه جور نه. بسیار خوب. چطور میگذره همراه رمضان؟ چطور هستی؟ یک ماه پربرکت، یک ماهی است که خدای با همه بنده های ما، همه انسان ها خوش می باشیم. خودت چطور هستی؟ بیشک ماه پربرکت است و خوب است، شکر میگذره دیگه. من امروز 22 است فکر کنم. بالکل امروز 22 میشه است و من خود کار دواستم. ماشاءالله. نام خدا تو این کار قدر است که پرسان نکن. چی کاروبار است؟ دوا ساز هستین، فارماسیست هستین، چه رقم؟ نه، شرکت دواست. ما فقط بخش ویستوریش از بخش ویستوری دواست و دیگه دوای خود بازاریابی میکنیم. چطور است کیفیت دوا در افغانستان؟ چطور است؟ حالا بالا میاد کیفیتش؟ در کابل خود چندین نوع دوا است، هندی و پاکستانی و بنگلادشی و است دیگه. کمپانی ژرمنی است و دوا ریزالتش به وقت خوب میباشه. از کمپانی هندی اگه باشه، پاکستانی ها باشه دیگه، مشهور کمپانیش خیلی خوب است. دکتر صاحبان نوشته کنن دیگه. این بعد دکتر صاحبایی است که کمپانی خوبتر است، بهتر است نوشته کنن. بیا ان شاء الله که یک روز کشور ما با یک ترقی پیشرفت بالاتری دست پیدا کنه. از هر کس ما حرف پیام گرفتیم دیگه. از خودت میخوایم یک خاطره جالب اگه داری برام بگی. خاطره نگویی که ندارم. یک تا هست. فعلا یادم نه دیگه. یادم آمد یک روز که یک دوست ما صدا شده بودیم، رمضان بود دیگه، نه شورای رمضان، پنجشنبه بود، میرفتیم طرف خانه دیگه. آذان داده بود، کار ماته بود که یعنی مریض دکتر صاحب خلاص کوره ببینیم باز بریم. این دوست ما از کمپانی میادیم کوچنگی، هر بار ما صدا میکردیم موتور را که یعنی 10 رپت 2 نفر بریم 20 رپت کوچنگی. او را گفتم تو صدا کو، من دیگه تلفن گپ میزدم. یکی سر خدا پش موتور خام کرد، اول تو خیل کرد موتور ساز نه که سر خدا خام میگه که موتور بگه که 10 رپت موتور هم حرکت کرد، نه بیچاره خدا خام میکرد موتور هم داله حرکت درافت بود. بسیار جالب بود، خاله کرد. بسیار خوب، بسیار خوب. خوش شدیم لالا از دیدنت، آمدیم امروز صحبت کردیم. تشکر از اینکه وقت داشتی و ما وقت دادی. کدام حرف پیام تخص خودت یک خاطره تا گرفتیم دیگه. ما از حضورتان مرخص میشیم، فکر کنیم نزدیک افطار هم است. اگه افطار که ما میری همینجا میمون هستیم، ما خودتان هم میبریم، خوش میشیم. تشکر، سلامتیتان، موفق باشید. لذت ببر از پارک، هوا بسیار خوب.
خوب است. خداحافظ تا. خداحافظ. دوستان عزیز برنامه ما ادامه داره، اما تا آهسته میریم و نزدیک افطار هم هستن. جایی که باقی مونده تصویرها از کارت 4 دوستان ما خواهش کرده بودن که از کارت 4 یک گزارش به ما تهیه کنین. این هم گزارش کارت 4 و جاهایی که باقی مونده به شما به تصویر خواهیم گرفت. دوستان عزیز به کنار جاده قدم زده روان هستیم که اینجا یک آیسکریم فروش است. بیاین امروزشون صحبت ها را داشته باشیم که چطور از کاروبارشون در رمضان. سلام لالا جان. و علیکم سلام. خوب هستین صدمن؟ یک کمی طرف این معلوم شوید. انشالله داری خوب هستی؟ خوب هستیم. چطور هستی امروز رمضان؟ خوب هستیم. نام مبارکت؟ خسته خان. خایسته خان. نام پشتون. از کدام ولایت هستی؟ از کنر. از کنر هستی. بسیار خوب بسیار خوب. ولایت زیبای کنر. ما گرچه ندیدیمش پلان داریم یک چکر بریم به اونجا. چطور است کنر خوب است یا کابل؟ هر دو تا کلش یک. هر دویش یکیست؟ نه دیگه یکی خونه خواهد. افغانستان از کلش. افغانستان خاص کدامش خوبیای خود داره؟ اینمی خوب است. اینمی خوب است نه؟ کابل خوب است دیگه. پایتخت است دیگه. پایتخت است نه؟ چی کاروبار لالا جان؟ ما آیسکریم سودا میکنیم. یا آیسکریم قلفی است نه؟ و بابر قلفی است. بابر قلفی یا فرق میکنه قلفی جداست بابر قلفی جداست یا کمپانیشون فرق میکنه؟ نه نمی خود یک کمپانی. یک کمپانی هستن. گیر از چه وقت میشه شروع کار میکنی تا چه وقت شو هستی؟ شو 11 بجه است. تا 11 بجه هستی. باز افطار کجا میکنی؟ هتل میکنیم. اینجا هتل که از پایین گفتن که هتل از افطاری میدن. مردم باز اونجا میره. نه چی خیر؟ هتل خود نان میخوریم. هتل خودتان. بسیار خوب. اینجا دیگه مسافر هستی شما؟ مسافر. این یک شرکت براتون جای جور کرده یا خودتان کرا گرفتین کدام جای؟ نه جای شرکت جور کرده. بسیار خوب. روزانه چقدر فروش میکنی؟ نمی 2000 3000 4000. باز با تو خودت فیصدی میته چه رقم؟ با فیصدی است از این. چقدر چند فیصد میته خودت؟ نمی دانه که 1 روپای 2 روپای سی. باز دیگه هم مسافر شدی و قدر میشه که مصرف فامیل برای؟ میشه. بسیار خوب. گفتی از ولایت زیبای کنر آمدی اینجا. چقدر مدت میشه که آمدی به این کار آغاز کردی؟ حالی رمضان شروع شد. نه چقدر وقت میشه که اینجا کار میکنی اینجا؟ 4 سال میشه. 4 سال میشه که اینجا هستی. باز 1 سال بعد میری پیش فامیل یا کمتر 6 ماه بعد میری؟ نه 2-3 ماه بعد میری. 2-3 ماه بعد میری. بسیار خوب. کاروبار چطور است این روزا؟ خوب است. حالا 2-3 هزار حالی رمضان از خود کسی قدر نمیخره بعد رمضان خلاص و خوب میشه. باز خوب اینا دیگه گرمی هم شروع شد. ان شاء الله در کاروبار برکت. وقت نمیریم. موفق باشی سلامت. دوستان عزیز اما تا آهسته که میریم راه ما ادامه داره و دوستان وطنای ما را پیدا کنیم امروزشان صحبت کنیم که چطور است زندگی و چطور میگذره رمضان و به نزدیکایی است چی آمادگی دارن به عید. دوستان عزیز برنامه کوچه و کوچه است اما تا آهسته به جاده‌های کارت 4 قدم زده روان هستیم. اینجا یک کاکا مصروف کار است. بیاین امروزشون صحبت کنیم چطور از کاروبارشون. سلام کاکا جان. خوب هستی صحتمند؟ صحت خوب است؟ بخیر هستین؟ خوب هستی؟ سلامت تشکر زنده باشی. چطور هستی؟ شکر باز خدا تیر میشه دیگه. امروز رمضان چطور هستی؟ خوب شکر باز خدا. بسیار خوب. فهمیده اید نمیشه. از کجا هستی؟ از ولایت میدان. در اینجا زندگی میکنی؟ بله. در کدام قسمت کارچار هستی؟ قلعه هزار. بسیار خوب. فکر کنم کارتان باز این موشیگیری است. موچیگری است. دیگه کارم نیست ولی. چطور از کاروبارتان باز؟ خوبه دیگه در 25 میشه. در روزه؟ واه. این کار نیست. یک نون خوش میبرم دیگه خلاص. باز افطاری کجا میرین؟ افطاری خانه میره دو نون نان پای میره خانه میره. خانه اینجا نزدیک است؟ نه چند روز شام. از چی وقت می تا چی وقت هستی اینجا؟ تا دم شام. تا دم شام از صبح تا دم شام 20 روپیه. صبح فقط 6 نیم بجه میریم. حالا سخت است بسیار زیاد. کار نیست. همیشه خودت میشینی با شوروالی که تان کار نداره. نه کار نمیزم. میفهم. کرا چیز غریب آدم است. چقدر کار کنی گوره تو باز دکرا بیتی. وا خود میفهم چه کار میمون در به کار کنم. بسم یگان پیاده وارد کار نمیشه. با چند نفر هستین در فامیل؟ 6 نفر. 6 نفر نانوارم خودت استفاده. وا دیگه کسی ممکن زیاد است. خدا مهربان است. چند سال سن داری کاکا جان؟ چی میخواد ما؟ 67. 67 ماشاءالله.
نه دندان نه ماشاءالله مویای سرت نامخواد سیاست داره جوان موندی تشویش نمیکنی تب خوش است نه انشالله دی چی تیر تشویق تیر میشه زندگی هستی عملی است یا شوقی ایت کدامش یکیش خواستی ایت نیست نه چی میگن همیشه شوقی که مثال یکی از گرگ نگاه میکنه که کفتر نگاه هیچ کدام کفتر داشتیم است نه سعی که ما فهمیدیم نه اگر اینا جوان نمیمونی اونو کفترها جوان نگاه کردن زنده باشی خوش خندان باشی همیشه کاکا جان همیشه همین قسم خندان باشی حرف پیام داری کامرای ما در خدمت است والا پیام چیزی ندارم دیگه روزم بخیر کم مونده که بگذره دیگه علمی آرامی باشه کار نمی سر ایدام دیگه کاربار نیست نه والا کار نیست یا خداوند مهربان است کار باشه زندگی کنه موفق باشی کاکا جان به اجازت ما تشکر خداحافظ شما دوستای عزیز اما تا آهسته که میریم چند دقیقه دیگه به لحظات افطار مانده انشالله برنامه دیگه افطاری ما خواهد بود برنده برنامه خودتان باشین تا آخرین دقایق تا براتون بهترینا رو به تصویر بگیریم سلام کاکا جان وعلیکم السلام خوب هستین صحتمند جانتان جور بخیر تشکر سلامت باشی کجا بخیر بری پشت کار بار مبرایم بیادر خان بخاطر چی کار میکنی خودت کار کراچی یک دیره است کار کراچی یک دیره را میکنی اموال انتقال میدی این مال مردم یکم چیز میده باشه برای انتقال باز دادن هست زیاتر مردم اینجا موتر داره باز کار میباشه خب بعضی وقت اگه بود نبود بگم که کوچه خرد میباشه کسی مشتری مثلا مشکلات می باشه میگه کوچه خرد موتر نمیره امکان داره یک بار دوباره برای ما در روز پیدا شد ما بعد نه باز روزانه چقدر کار میکنی 60 روپیه 70 روپیه 80 روپیه تا 100 روپیه خون نشده همین 60 روپیه و 70 روپیه پیدا کردیم الله ماشاءالله بس شجاعت همین که خودتان کار میکنین رزق روزی حلال پیدا میکنین ماشاءالله چند سال سن داری صاحب 54 55 سال عمر دارم 55 سال نام خدا بچه دختر اینا کسشان نیستن بچه‌هایتان کار کنن وارد بچهای کارگر نداریم سیاست‌ها هستن خانه‌دار هستن دیگه نه نمیشه افغانستان فعلا شرایط خود داریم دیگه او از کار نه دختر سیاست‌ها دیگه خودت هستی ما دست ما تو مایی و گار فامیلی مقصد دیگه یک مشکلات دینی زندگی پیش میبریم دیگه یا خداوند کل ما شما را کمک کنه خیر باشی کجا میری حالا کدام طرف اولم طرف کارت 4 یا پلستر کم یک دوره خانه باز کجاست خانه دیگه جنگلک هستیم جنگلک وقت وقت افطار میرسین دا افطارم 10 دقیقه مونده خب افطار بعد بعضی وقت افطار جای افطار میکنیم نماز خدا خوانده بعد میریم اگه وقت بود میریم خانه باز به افطاری چطور میرسین افطاری دیگه در خانه نمیتونیم رسید جای که اذان بکنه باز روزی خود افطار کرده در نماز جماعت خدا میکنیم میریم بخیر واسون کار خود یا خداوند مهربان است بخیر باشی کدام حرف پیامی داشته باشی کامراهای ما در خدمت است همیشه کامیابی و جانجوری کل ملت ما را میخواهیم ما برادرایی که برای ما زحمت میکشن و شما یک وظیفه داده و دیگه خوش هستیم همیشه وطن ما آباد باشه و آرام باشه صرف به خاطر که یک کار بار اگر مشکل است دیگه فرض خدا از آرامی و دیا از امارات اسلامی دیگه یک جهان سپاسگزار خوش هستیم سربلند کامیاب باشه قربانت مامور سلامت باشی خودتان با عزت باشی در کار بارت برکت بخیر باشی بخیر باشی بخیر باشی قربانت خدای دوستای عزیز برنامه ما ادامه داره و آهسته رسیدیم به پایانی برنامه جاهای تصویرایی که باقی مونده به شما تصویرها را نشان میدیم و باز از حضورتان مرخص میشیم سلام خورا خوب هستی؟ خوب هستی شما خوب هستی؟ تشکر سلامت باش چطور هستی؟ خوب هستی نامه که چیست؟ ایدیما چی؟ ایدیما نامتان بسیار مشکل است چند سال هستی؟ 10 ساله 10 ساله کمی خیس و خسای که خیره چی کاروبار میکنی؟ ساجق فروشی میکردم افطار که شد باز ساجق فروشی میکنم ما گفتم این طرف آمدی که تی خوراکت میشه چیت میشه؟ این دختر خالیمه دختر خالت است چی میفروشی ساجق؟ ها این تخم میفروشد او تخم تو چقدر فروختی؟ ما تا ولش فروخت نکردیم حالا از قرض میگیرم میرم ساجق میخرم چرا قرض میگیری؟ پیسه ندارم چند ساجق میخری؟ یک 10 دانه در پگی میخرم دانه 20 روپیه سودا میکنم باز چطور از کاربارت میشه؟ میشه شکر است از چند تا چند بجه هستی؟ از نمازگر میم تا شام خفتن تا شام خفتن هستی خانه تان کجاست؟ چلستین چلستون های نیشه میایی؟ بیادر نداری کار؟ نه پدرت چطور؟ پدر ندارم چرا پدرت فوت کرده؟ سرطان خداوند ببخشد مادر جان زنده است؟ بله مادر مرض شکر داره
خداوند شفا نصیبشان کنه. خودت دیگه آمدی که این دختر کوکت میشه گفتی؟ دختر خالیم. دختر خالدی این دیگه کاروبار جور سنسای خنده کرده رئیس. ها. ها؟ این تخم فروشی میکنه؟ ها. چرا با تو نمیته بگم ما نصف تو بفروش. باز فایده‌ش به من نمیدسته خودش دانی در پسیدا میکنه بر او در پسیدا کنه بر من خود پیسه نمیکنه. پیجار پا متمد میشه که بری خود شروع کنی بگیری. اینا متمد با او خیلی باز تام فایده شان هست ایست. اینا میره خود. نه ایراد دادم که یک دختر شجاع سعی خودش کار میکنه. تو نه تخم داری تو آره بفروش ایست. از تو واسه تخم میخرم ایست. نه که دیگه گیری از تو تخم میخرم. کدام حرف پیام داری بگو. بام سلای. خیلی ببینه اگر کس کمک کرد از بر ما یک کمک کنه خیلی ببینه. تشکر خورک موفق باش در کار بارت برکت. خیلی ببینه. خدا حافظت. دوستای عزیز از تام تخم میخرم خب یک خدا معرفی کو. میتونم سلام علیکم. نامتون گفتن نمیتونی؟ میتونم. ها؟ بونوس سعی کن نامت بگو. نامت چیست؟ زبی. زبی جان چی بفروشی؟ تخم دانه چند است؟ دانه در پا. چند تا شما میدی؟ مفت گفتیم پیسه نه. یک قسم دوست سعی کرد. چند تا مفت میدیم؟ مفت نمیدیم. 5 تا. او برات گفت بعد از اون میگه 5 تا خودت خود از دلت نبرآمد که ما را یک چند تا تخم میدیم ما میمانت هستیم. دوستا همراه لالا یکم یک تخم تو دیگه بیشی یک تخم جنگی کنیم ببینیم کدام ما میرم. ما بیشینم تو میشینی. این تخم میفهم این تخمت خوبش هست. ما بیشینم. نه تو بیشی ما بزنم که میشه که ما ببرم تا. اگه بردم تی از ما میشه. این خب باختم. ایره با تو باختم. ما اینه ایرم تو بگی. خب اون دو تا اردوش هست. تو اردوش بردی یکیشه. یکیشه بود. این دیگه ای از کی میشه؟ این خنگ گفتی خاص خودم از پاس میمونه میشه. این از ماست ده پاس میمونه. این تو بردی از من. پیسه ضرورت که ما باید بدم. سلامت باشی زنده باشی. برنامه ما همیشه به پایان میرسه. این بود با گزارش از کارت 4 که به شما تهیه کردیم. خدا کنه که از دیدهای برنامه ما لذت برده باشین و برنامه ما را میتونین از چینل یوتیوب صدای دریا و همچنان تلویزیون صدای دریا بیننده باشین. تا درود دیگر که باز ما فواد شریفی مهمان خانه های شما میشم. شما را به خداوند پاک و بی‌نیاز میسپارم.